راه‌اندازی یک تکک سرور در محیط GNS3. خبر خوب این است که این ابزار به صورت رایگان در مارکت پلیس GNS3 در دسترس است. همه ما می‌دانیم که کار در محیط GNS3 بدون ابزارهای کمکی چقدر می‌تواند زمانبر باشد. امروز می‌خواهم یک ابزار فوق‌العاده کاربردی را به شما معرفی کنم که توسط انجمن GNS3 ساخته شده و کار ما را در پیاده‌سازی سناریوهای امنیتی به کل تغییر می‌دهد. احتمالاً تا به حال برای راه‌اندازی یک تکک سرور در محیط آزمایشگاهی درگیر محیط‌های پیچیده لینوکسی یا نصب نرم افزارهای سنگین شده اید. اما ابزاری که امروز با هم بررسی می‌کنیم یک تککس پلاس اپلاینس بسیار سبک بر پایه لینوکس آلپاین است که یک رابط کاربری گرافیکی یا GUI بسیار ساده دارد. در این ویدیو با هم یاد میگیریم که چطور این اپلاینس رو داخل محیط GNS3 نصب و راه اندازی کنیم. در ادامه تمام اطلاعات ورود یا همون کردنشالز سیستم و پنل مدیریت رو بررسی میکنیم و در نهایت به سراغ پیکربندی روتر میرویم تا ببینیم چطور میشود با پروتکل تککس پلاس یک مدیریت دسترسی کاملا متمرکز و گرافیکی روی تجهیزات شبکه ایجاد کرد. حالا برای شروع به وبسایت gns3.com می رویم. از بخش مارکت پلیس وارد قسمت اپلاینسز می شویم و در کادر جستجو عبارت تکاکس را سرچ می کنیم. بعد از پیدا کردن فایل آن را دانلود می کنیم. حالا محیط GNS3 را باز می کنیم. از منوی فایل روی گزینه ایمپورت اپلاینس کلیک کرده و فایلی که دانلود کردیم را انتخاب می کنیم. در نهایت با زدن دکمه نکست فرایند نصب را آغاز می کنیم. همونطور که می بینید وضعیت فایل ها در حالت میسینگ قرار دارد. برای رفع این مشکل نسخه مورد نظر را انتخاب کرده و روی گزینه دانلود کلیک می کنیم. با تایید پیام ظاهر شده مستقیماً به صفحه دانلود فایل ایمیج هدایت می شویم. به طور معمول پس از پایان دانلود وضعیت فایل ها از قرمز به سبز تغییر کرده و آماده نصب می شوند. اما اگر این اتفاق نیفتاد و فایل ها خود به خود شناسایی نشدند، نگران نباشید. کافی است روی گزینه ایمپورت کلیک کنید. در پنجره باز شده فایلی را که دانلود کرده اید با پسوند QCOW2 انتخاب و تایید کنید. با این کار پروسه ایمپورت آغاز شده، وضعیت فایل سبز می شود و شما می توانید با زدن کلید نکست مراحل نصب را ادامه دهید. مراحل نصب با موفقیت تکمیل شد و حالا این پنجره مهمترین اطلاعاتی که نیاز داریم را به ما نشان می دهد. در اینجا تمام کردنشیالز یا همون مشخصات ورود به سیستم از دسترسی SSH و دیتابیس گرفته تا نام کاربری و رمز عبور پنل وب لیست شده است. همچنین آدرس IP پیشفرض دستگاه را هم می توانید در اینجا ببینید. حتما این اطلاعات را یادداشت کنید چون در مراحل پیکربندی و اتصال به سرور به تک تک این موارد نیاز خواهیم داشت. من دستگاه تکاکس پلاس رو وارد محیط سناریو کردم و آن رو به سویچ و روتر متصل کردم. همچنین برای اینکه بتونیم از طریق سیستم خودمون به پنل وب دسترسی داشته باشیم، یک کلاود هم به شبکه اضافه کردم. همه چیز آماده است تا سرویس رو استارت بزنیم و وارد مرحله پیکربندی و مدیریت گرافیکی کاربران شویم. همانطور که مشاهده می کنید، سرور ما از طریق کلاود مستقیما به سیستم اصلی یعنی ویندوز متصل شده و به صورت خودکار IP دریافت کرده است. حالا کافی است مرورگر را باز کرده و آدرس IP سرور را وارد کنیم. با استفاده از همان کردنشال ها یا نام کاربری و رمز عبوری که در مراحل قبل دیدیم، وارد محیط مدیریت می شویم. همانطور که می بینید، ما با موفقیت به داشبورد سرور دسترسی پیدا کردیم. یک لحظه صبر کنید. تازه داریم به بخش‌های جذاب و اصلی ماجرا می رسیم.
در اولین قدم می‌خواهیم یک یوزر جدید بسازیم. نام کاربری را احمد و رمز عبور را سیسکو قرار می‌دهیم. در بخش اینکریپشن گزینه کلیر تکست را انتخاب می‌کنیم چون اینجا یک محیط آزمایشگاهی است و فعلا نیازی به پیچیدگی‌های امنیتی نداریم. با ذخیره این تنظیمات اولین یوزر ما آماده استفاده است. حالا از بخش TACC دیوایس روی گزینه دیوایس گروپ کلیک می‌کنیم تا یک گروه جدید به نام گره گروپ بسازیم. در اینجا هم دوباره رمز عبور را سیسکو و متد را روی کلیر تکست تنظیم می‌کنیم. حالا نوبت به تنظیمات روتر می‌رسد. ما می‌خواهیم مشخصات این روتر را به سرور معرفی کنیم تا بتونیم سرویس‌های SSH و AAA را روی آن فعال کنیم. در اولین قدم نام روتر را به گره کور تغییر می‌دهیم. سپس به اینترفیسی که از طریق سویچ به سرور متصل است اجازه می‌دهیم از طریق DHCP یعنی متصل به کلاود AP دریافت کند. با مشخص شدن نام روتر و آدرس IP آن دوباره به پنل وب سرور برمیگردیم. از قسمت TACC دیوایس روی گزینه دیوایسز کلیک کرده و مشخصات دقیق روترمان را اینجا وارد می‌کنیم. دقت کنید که در این بخش تنظیم درست پریفیکس بسیار حیاتی است و باید با دقت انجام شود. حالا به سراغ ساختن گروه‌های کاربری می‌رویم. ابتدا یک یوزر گروپ به نام IT ایجاد می‌کنیم و سپس یک کاربر جدید به نام یوزر وان با رمز عبور 1234 می‌سازیم. دقت کنید که برای امنیت بیشتر یک انیبل پسورد مجزا مثلا 4321 هم برای این کاربر در نظر می‌گیریم. اما یک نکته بسیار حیاتی برای اعمال تمام این تنظیمات، همونطور که در تصویر می‌بینید در بخش تست اند اپلای حتماً باید تیک گزینه Make Backup After Applying رو بردارید، آن چک کنید. اگر این تیک فعال باشد، تغییرات شما روی سرور اعمال نخواهد شد. حالا می توانید تمام تنظیماتی که انجام دادیم رو در پایین صفحه به صورت کدهای CLI مشاهده کنید. عجله نکنید، هنوز یک بخش مهم مانده. وصل کردن روتر به سرور تکاک. اصل ماجرا اینجاست. در نهایت برای اطمینان از صحت تمام مراحل از سمت روتر به سرور پینگ میزنیم تا از برقراری ارتباط کامل مطمئن شویم. خب تا اینجای کار ما سرور رو آماده کردیم و ارتباط اولیه برقرار شده است. مراحل اصلی یعنی اجرای سرویس SSH و فعالسازی پروتکل AAA روی روتر رو در ویدیوی بعدی به صورت مفصل با هم دنبال خواهیم کرد. ممنون که تا اینجا با من همراه بودید. اگر این ویدیو برایتان مفید بود، خوشحال میشم اون را لایک کنید و کانال گره کور را سابسکرایب کنید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.